امروز چیزایی که میخوام بگم در مورد تکنولوژی جدیدی که توی وب فونت ها ما میتونیم الان استفاده کنیم، یعنی اکثرا ساپورت میکنن و دیگه سیف حساب میشه استفاده کردنشون. یه دونه تاریخچه کوتاهی از اوپن تایپ میگم اول، که اصلا چی هست، از کجا اومده. بعد یکم در مورد وریبل فونت ها صحبت میکنیم، وسطش هم هر سوالی داشتین آن میوت کنین بپرسین. بعدش در مورد اوپن تایپ فونت فیچر حرف میزنیم. بعد موقعیت های جدیدی که در اختیار رو میذارن این دوتا، و آخر کارم ایمپلمنتیشن CSSی شو با هم انجام میدیم ببینیم چجوری. اوکی، خب اوپن تایپ یکی از تلاش های مایکروسافت بود برای اینکه بتونه بیاد تکنولوژی فونت خودش رو درست کنه. یه چیزی تو ماه های 1994 اومدش با اپل یه سری مذاکره کرد که بتونه تکنولوژی تایپوگرافی اپل رو بهبود بده، با هم همکاری کنن و اینا. مذاکراتش با اپل کلن به نتیجه نرسید. تکنولوژی اپل اسمش GX تایپوگرافی بود، به نتیجه نرسید. بعد رفت با ادوبی همکاری کرد، شروع کردن مایکروسافت و ادوبی با هم یه تکنولوژی جدید درست کردن. یعنی در واقع مایکروسافت شروع کرد، تا یه جایی که رسید بعد ادوبی جوین شد بهش. الان تقریبا صاحب اصلیش ادوبی حساب میشه، یعنی دیولپ بیشتری ادوبی داره روش. 2005 تقریبا مایگریت کردن روی ایزو استاندارد با گروه امپگ و اینا. بعد الان هم بیشتر از 10,000 تا فونت مایگریت شدن به اوپن تایپ، ادوبی دارتشون روی سایتش و دیگه ساپورتش به اینجا رسیده که همه ای او اس هم ساپورتش میکنن. خود اپل دوباره برگشت روش، داره ساپورتش میکنه و به گزینه سیف حساب شده توی فونت ها و تایپوگرافی. ویژگی خوبی که داره اینه که کراس پلتفرمه. البته این الان دیگه چندان موضوعیتی نداره دیگه، خیلی اون موقع کراس پلتفرم بودن خیلی مهم بود. کراس پلتفرم ساپورت لنگویج خیلی بهتری داره. کاراکترهای رومن رو موقع تونستن اضافه کنن، کاراکترهای عربی رو تونستن اضافه کنن. بر اساس تیبلایی که در اختیار اون دیولپر فونت قرار میده، یه سری کارهای بهتری با تایپوگرافی میشه انجام داد. مثلا اینکه هر سلول تیبلت یک سری کاراکترهای آلترناتیو داشته باشه و این چیزا. بهت فیچر کالکشن میده. کالکشن فیچریه که احتمالا دیدین. یه سری فونت ها هستن که یه دونه فایلن و انتا وزن تو همون فایل است و انتا وریشن، مثلا ایتالیکش فایل جدا نیست، توی همون فایل. این فیچر کالکشن اوپن تایپ. و لیوت فیچر که در واقع تو همون تایپوگرافی گفتم، جداولی میده که تو هر سلولش یه جوری این آرای چند بودی میشه، آرای دو بودی میشه چند تا کاراکتر توش دیزاین کرد. اوکی، لیوت فیچری که اوپن تایپ داد الان با اسم اوپن تایپ فونت فیچر میشناسنش. در واقع به این اشاره داره که گلیف های مختلف و یا استایل های گلیف های مختلف رو میشه توی یه دونه فایل اوپن تایپ داشت. نکته که وجود داره اینه که این فونت فیچر ها، اوپن تایپ فونت فیچر ها، اینجوری نیستش که
این فیچرهایی که فونت داره رو مثلا از روی فایل بشه تشخیص داد یا از روی مثلا موقع استفاده کردن بشه تشخیص داد. اکثر اینجوری هن که اوکی اون کسی که فونت رو دیزاین کرده یا درست کرده یه داکیومنتیشنی داده، مجبوریم که بریم اون داکیومنتیشن بفهمیم، چون انقدر گسترده است این فیچرها، هیچ راهی نیست به جز اینکه همون دیولپر به همون بگه چیا الان اویلیبله. حالا این فیچرها چیه؟ خیلی فیچرهای زیادی میتونه داشته باشه فایل اوپن تایپ، از اینکه فیگرهای آلترنیت داشته باشیم، مثلا یه فارسی رو در نظر بگیرین، حرف یه، ممکنه یه دونه آلترنیت فیگر داشته باشیم برای یه کشیده ای که مثلا توی خط تحریر استفاده میشه ولی توی همون سلولی باشه که یه عادی هست. اسمال کپس هست، فونتای لاتین کاراکتر میتونه کپیتال باشه ولی سایزش سایز اسمال کپس باشه. همه اینا رو تک تک بعدم تو CSS هم یه چک میکنیم. اوردینال هست، فرکشن ها، فرکشن مثلا این فیچره که اگه بنویسین 1/3 این احتمالا 1/3 دیگه دارین، یعنی 1/3 ریاضی رو مینویسین. اگه فیچر فرکشن رو فعال کنین مثلا جای کاراکتر یکم عوض میشه، میشستن به هم، ممیزه یکم افقی تر میشه که مفهوم ریاضیش برسونه. کرنینگ اون فیچریه که توی فونت لاتین بیشتر ولی تو فارسی هم هست، که فاصله کاراکتر رو نسبت به هم اپتیمایزش میکنه، مخصوصا تو فارسی خیلی به درد میخوره چون خیلی جا هستش که کاراکترها خیلی زیادی به هم چسبیده میشن، مثلا کاراکتر د داشته باشی بعدش یه داشته باشی که انتهای د و اول اون یه خیلی به هم نزدیک باشن، اینجا ها کرنینگ میتونه کمک کنه به فونت دیزاینر. لیگچر هست، اینم تو اسلایده بعدی میبینیم، و نیومرال استایلز. نیومرال استایلز مثلا ویژگیه که میشه شکل عددها رو عوض کرد، مثلا دیدین توی فونتای لاتین عدد ها اینجوریه که بیسلاینشون با هم فرق داره، معمولا مثلا 9 یکم پایین تره، مثلا 2 یکم بالاتره، بالا پایین میشن با هم کنار هم که میذاریم، اینا رو میشه مثلا کاستومایزش کرد این چیز. اوکی، خب توی CSS در واقع الان ساپورتش هم خیلی خوبه، این پروپرتی فونت فیچر سیتینگ رو داریم، فونت فیچر سیتینگز الان دیگه اکثرا ساپورت میکنم، بیشتر از 97% ساپورتش گلوبالی، و اینجوریه که همه این alt, swh, cswh اینا رو که میبینین، همه اینا توی فونت فیچر سیتینگز میتونه تعریف بشه و خیلی بیشتر از این هست، اینه یه تیکه کوچیکیشه. و یه نکته ای که توش وجود داره اینه که به ازای هر کدوم از اینها ما یه CSS پراپرتی دیگه هم داریم، مثلا توی مثال پایین اگه ببینین ما اینجا فونت فیچر سیتینگز داریم که میتونیم لیگاشو مثلا 0-1 کنیم حالا، ولی یه پراپرتی دیگه هم داریم فونت وریانت لیگچرز، این دوتا دقیقا یک کار رو انجام میدن، منتها این آخریه جدیدتره و برای خانه بیشتر اصلا درست شده و یکم ساپورتش کمتره، مثلا در حد 90% و این هست. به ازای تمام چیزهایی که توی فونت فیچر سیتینگز میتونیم استفاده کنیم، پراپرتی CSS جداش هم وجود داره، یه چیزی مثل CSS ترانسفورم که
الان توی CSS جدید میشه جدا هم استفاده کرد، مثلا ترنسلیت رو جدا استفاده کرد، اسکیل رو جدا استفاده کرد. این اوپن تایپ فونت فیچر را اینا رو میتونیم روی فایل WFF دو هم داشته باشیم که هم بتونیم سایزمون رو اپتیمایز کنیم، همین که به این فیچر رو دسترسی داشته باشیم. اوکی، من این اسلاید هم با تون شیر میکنم، بعدا یه سری لینک توش داره که میتونید غیر خاصی نگاه کنید. این پراپرتی قبلی فونت فیچر سیتینگز در واقع برای اوپن تایپ فونت فیچر هم بود دیگه، اون فیچرهایی که توی اوپن تایپ ها وجود داره و میشه آن آفش کرد. یعنی دوتا استیت دارن دیگه، استیت یک و صفر دارن یا آن و آف دارن. کانفیگین اینجوری. پراپرتی بعدی فونت وریشن سیتینگز. این پراپرتی مخصوص وریبل فونت هست. خب و ولیو هاشون صفر و یکی نیست، ولیو هاشون یه باز هست. اوکی، ساپورتش تقریبا 92%. اینم گلوبالی، حالا تو ایران فرق داره. وریشن های مختلف رو بهت اجازه میده که تو یه دونه فایل داشته باشی، مثلا وضعی مختلف فایل لازم نیستش که مثلا 6 تا فونت لود کنی، و اینکه وزن های بینش رو هم میتونی داشته باشی از اون طرف. یعنی اگه 200 وزن 200 کمه و 300 زیاده، میتونی مثلا 250 داشته باشی. موقع دیزاینشون این فونت ها، این وریبل فونت ها، موقع دیزاینشون سه تا زاویه اصلی وجود داره و یه سری کاستوم وجود داره که میتونن اصلا عکس کاستوم هم درست کنن. ولی 5 تا چیز اصلی وجود داره، یه دونه برای وزن با WGHT اون وقت توی CSS میتونی داشته باشیمش، یه دونه برای عرض کاراکتر هست، یه دونه slant، optical size و italic. این هم دوباره اون طرف توی دموی که داریم من نشونتون میدم. همین. اوکی، من اول فونت وریبل رو نشون میدم که چجوری میشه با پراپرتیش بازی کرد و این چیزا، و بعدش اوپن تایپ فونت فیچر. من یه اسنیپت تو کد پن ساختم. این فونتی که الان لود کردیم چیه؟ ریکرسیو فونته. بعد مطمئن باشین که فونتتون در واقع وریبل فونته، یعنی ساپورت میکنه چه این قابلیتی رو، و اینکه از اون عکس ها کدومش رو داره ساپورت میکنه. هر فونتی ممکنه همش رو ساپورت نکنه. اوکی، این الان کاراکترامونه. CSSش هم نشونتون بدم. در واقع اتفاق اصلی داره اینجا میفته. یه دونه فونت وریشن سیتینگز داریم که داره هر کدوم از این کانفیگا رو ولیوهاشون رو عوض میکنه دیگه. مونو ویتشه و اینا. بعد هر کدوم هم یه بازه ای دارن دیگه. باز این بازه هم میتونه اون فونت دیزاینری که داره این درست میکنه تغییرش بده که از کدوم بازه تا کدوم بازه اینا قرار داینامیک باشن. مثلا من الان مونو رو اگه تغییر بدم، آروم تغییر میدمش که ببینیم، بعد تون تون تغییر میدم که فرقشون متوجه شید. به این مونو رو من هرچی تغییر میدم، هر کدوم از این کاراکترها به اینی که اسپیسشون، اسپیسی که میگیرن یکی باشه بیشتر نزدیک میشه. خب مثلا وقتی صفره، F داره عرض کمتری از X میگیره، وقتی که تا ته میریم بالا یعنی به یک میرسه، الان F و X دارن اسپیس یکسانی میگیرن.
و حالا این وسط هم ارزهای مختلف رو داریم دیگه. یه نکته ای که هست اینه که لزوما فقط این نیست که شما مثلا مونو رو زیاد کنین فقط عرض کاراکتر رو تغییر کنه. فونت دیزاینر دستش بازه، یعنی هر کاری میتونه بکنه. مثلا من الان از 14 میرم به 15، این کاراکتر اف رو ببینی، عرض کار که زیاد شد هیچی، این کاراکتر اف هم یه خط هم زیرش اومد، چون توی فایل فونتش این کانفیگو انجام داده بود که مونو از فلان قد بیشتر شد مثلا فلان کاراکترها گلیفشون عوض بشه. خب و مثلا از 9 تا 1 هم که میریم باز سری از کاراکترها عوض میشه. این برای مونو ویت رو داریم که این فونت فکر کنم از 300 داشت، یا من اشتباه گذاشتم، فکر کنم از 300 داره تا 900 تا 1000، که هر وزنی همون به این بخواییم راحت میتونیم داشته باشیم دیگه. جاهایی کمک میکنه که تکس کوچیک داریم در واقع، یعنی در حد 14 پیکسل داریم و مثلا وزن رگیولار برامون زیادی نازکه، مدیوم برامون زیادی ضخیم میشه، چون مثلا میتونیم یه وزنی مثلا 425 داشته باشیم. این فونت یه عکس دیگه داره به اسم کژوال. کژوال داره خیلی سختی نه تا شما میتونید ببینید. این کژوال داره یک کاراکتر کژوال به فونت میده، در واقع یکم پلیفول تر میشه. مثلا ایگرگش رو اگه ببینی یه خورده یه جوری دست نویس طور تر میشه. کرسیو داریم، کرسیو بازه نیست، 0.5 و 1 داره که در واقع صفرش آفه، نیمش اوتوه و یکش آنه. این یه سری کاراکتر رو عوض میکنه برام. مثلا ال همون شکلی میمونه ولی ایمون کاراکتر آلترنیتیو داره میاد، یا جیمون هم. و اسلند تو داریم که داره کانفیگ در واقع ایتالیکمون رو میکنه، به جای اینکه ایتالیک رو بذاره توی یه فایل جدا یا مثلا نداشته باشه براوزر بیاد خودش هندلش کنه، یعنی هر زاویه‌ای که بخواین میتونیم بدیم دیگه. بازه اینم توی این فونت از 0 تا -15. اوکی خب این دیگه چیز دیگه نداره. این فونتمون گفتم دیگه، این فونت این عکس ها رو داشت، این عکس ها رو داشت، هر فونتی ممکنه زاویه های مخصوص خودش رو داشته باشه دیگه. اوکی خب حالا برای این فونت فیچر ها، اوپن تایپ فونت فیچر ها، من فونتی که لود کردم این الگری هاست و یه سری از این فیچر رو داره، 3-4 تاش هم نداره. خب گذاشتم که نشون بدم که هیچ اتفاقی نمیفته اگه آن باشه. CSSش تمام اتفاقی داره میفته اینه. این فونت فیچر سیتینگز داره کل کانفیگ اوپن تایپ فونت فیچر رو سیت میکنه و سینتکسش هم این قبله دیگه، اون فلگیه که میخواین آن آف کنین و ولیوی که میخواد داشته باشه دیگه. این ولیو میتونین حذف کنین، فقط همین باشه به معنی یک بودن این ولیو است، ولی اگه بخواین دیسیبلش کنین باید ولیو 0 بذارین. این هم که کامنت کردم همون چیزی که گفتم دیگه، بذاری هر کدوم از اینا یه پراپرتی جدا هم CSS های جدید تر دارن، یعنی فونت کرنینگ داریم برای این کرن میتونیم جداش کنیم، اون تا ساپورتشون ممکنه به این اندازه نباشه. خب
من وقتی که کرن آن آف میکنم، حالا من الان شما میبینین یا نه، یه مقدار خیلی کمی کاراکتر نزدیک میشه به هم. مثلا در موقعی که فونت کوچیکه تو متن طولانی میتونه خیلی بیشتر کمک کنه. این فونت کرن رو ساپورت میکنه، لیگه چر هم ساپورت میکنه. لیگه چر میبینید دیگه، مثلا توی کاراکترهایی که وقتی کنار هم میان ممکنه خانهشون سخت بشه، این لیگه چر رو میذارن توی فونت های لاتین مخصوصا، که کاراکتر ها میچسبه به هم و یک کم هم اسپیس کمتری میگیره. مثلا اف آی رو اگه نگاه کنیم، اف آی معمولا میچسبه به هم. خیلی از این فونت ها هم اینجوری هن که دیفالتشون اصلا این فیچر روش روشنه و مثلا اگه بخواییم میتونیم بری خاموشش کنیم. کانتکسچوال آلترنیتیو و سابسکریپت این فونت نداره، ولی سوال داری اینجا ادامه بدم؟ ادامه میدم. کانتکسچوال آلترنیتیو، این لیگچر دیدین دیگه، یه دونه وجود داره اسم استاندارد لیگچر، یه دونه وجود داره اسم کانتکسچوال آلترنیتیو. خب این یکی کانتکسچوال چیه؟ کانتکسچوال اون کاراکترایی که از کاراکتری قبل و بعدشون خبر دارن و ممکنه مثلا یه شکل دیگه ای از گیف رو بخواد نمایش بده. یه جورایی این همین دیگه، چرا با یه سری قابلیت دیگه. ولی سابسکریپت وجود داره، سوپرسکریپت وجود داره، خیلی چیزای بیشتری از اینه که من اینجا گذاشتم وجود داره دیگه، ولی اون فونتتون باید همه رو ساپورت کنه. سابسکریپت که این فونت ساپورتش نمی کنه، هیچی نمیشه، اینه که در واقع کاراکتر رو میبره بالا یا پایین تر از بیسلاین دیگه. در واقع مثلا فرست وقتی که می نویسین تایپوگرافی بهتر اینه که این SOT یکم برم بالاتر از بیسلاین یک. این میتونه فعال کنه تو فونت هایی که ساپورتش میکنن. سلش زیروه که بازم این نداره. اون گلیف صفریه که یه دونه خط مورب توش وجود داره. فرکشنه که فرکشن رو گفتم اون طرف، این فونت ساپورت میکنه. به این مثلا تکسی که اینجا وجود داره واقعا یک اسلش دوه، منطقه اگه این فرکشن رو فعال کنین شبیه یک دوم ریاضی میشه واقعا. بعد لینینگ فیگر، تبلر فیگر هم این ساپورت نمی کنه. چرا میگم چرا گذاشتم. این دوتا چی هن؟ لینینگ فیگر، ببین الان این کاراکتره عدد ها رو نگاه کنی، همشون روی یه دونه بیسلاین سوارن، منتها طولاشون فرق میکنه، ارتفاعشون فرق میکنه، یعنی ارتفاع 5 بیشتر از صفره. بر اساس نیازی که برای خانه دارین، اینا اگه فعال کنین ارتفاع همشون یکی میشه و یه حالت مرتب تری میده. خب از اون طرف این تیبلر فیگرز برای وقتیه که میخواین عرض عدد یکی بشه. اما اینو که آن کنم، یکی همونقدر اسپیس میگیره که این صفر داره میگیره. خب و اینجوری. اوکی اینا فکر میکنم همشو گفتم. اوکی نیم ساعت شد. اوکی
حالا اگه شروع کنیم ازش استفاده کردن بهمون چیا میده؟ نکته اول اینه که یه مقدار زیادی میتونیم توی مصرف حجم صرفه جویی کنیم، به خاطر اینکه همه وزنهای مختلف توی فایلن، خیلی چیزا بین فایل ها دوباره تکرار نمیشه، گلیف ها، و اینکه تقریبا توی یه سری کیس ها بیشتر از 80% حتی میشه تو اندازه فوند صرفه جویی کرد، یعنی یک وریبل فوند در برابر مثلا 6 تا وزن فوند لود کردنش توی وب پیج. میتونیم FOUT, FOIT و FOFT رو خیلی بهبود ببخشیم. مثلا الان یه سری روش رو درست کردن که قبل اینکه مثلا فونت اصلی لود شه یکی از فونت های سیستمی رو لود میکنن، یکی از فونت های سیستمی که هم وریبل و هم اوپن تایپ فونت فیچر رو ساپورت میکنن، سعی میکنن فونت سیستمی رو کانفیگایش رو روشن کنن که نزدیک میشه به اون فونت کاستومشون و وزن و همه چی شد کاستوم تغییر بدن که کمترین فلش تکست رو داشته باشه مثلا موقعی که سویچ میشه و یوزر منتظر نمونه که فونت کاستوم لود بشه. خیلی این کاری اپتیمایزیشن میشه انجام داد. میتونیم دیگه از گلیف های آلترنیتیوی که داریم استفاده کنیم بدون اینکه فونت هک شده باشه. مثلا توی فارسی میدونید دیگه خیلی مشکل وجود داشت که میخواستیم عددهای فارسی نشون بدیم ولی مجبور بودیم از فونت های هک شده استفاده کنیم که توی تیبلشون در واقع کاراکتر عدد لاتینشون عدد فارسی جایگزینش شده بود. و یه سری بنفیت های تایپوگرافیک داره دیگه، مثلا علامت کد رو اگه دیده باشین خودش میتونه اتوماتیک عوض کنه به اون کدی که جهت داره، یعنی تو متن انگلیسی وجود داره، اتوماتیک فونت خودش میتونه کد رو عوض کنه. یا مثلا اگه از فونت های دیسپلی دارین استفاده میکنین که یکم هند ریتن ترن، یا لامد گلیف های آلترنیتیو داریم میتونین از اون استفاده کنین که مثلا شکل های مختلف وای رو داریم و فیچر اینجوری. اوکی تمام.